سلام به همه شما دنبال کننده‌های کانال محمود بیز در یوتیوب، همه شما بنیانگذارا، مدیران و کسایی که رؤیای رشد بزرگ و سریع رو توی سرتون دارید. رشد هدف نهایی هر کسب و کاریه، اما جالبه بدونید که یکی از دلایل اصلی شکست استارتاپ‌ها و شرکت‌های نوپا رشد زیاد و سریع، نه شکست توی جذب مشتری. این یه پارادوکسه. رشد بیش از حد بدون زیرساخت مناسب مثل دقیقاً ریختن آب زیاد توی ظرف سوراخه. آب هدر میره و ظرف هم متلاشی میشه. توی دنیای کسب و کار این همون مرگ در اثر مقیاس پذیریه. قبل از اینکه به فکر جذب سرمایه‌های میلیاردی باشین، قبل از اینکه 100 نفر نیروی جدید قرار باشه استخدام بکنید و قبل از اینکه اصلا بازارهای جدید رو قرار باشه هدف بگیرید، باید مطمئن بشید که سیستم داخلی شما، یعنی همون سیستمی که الان دارید، برای پذیرش این حجم از فشار آمادگی داره یا نه. توی ویدیوی امروز که یه ویدیوی کاملا حیاتی میتونه باشه، من 7 نشانه مرگبار رو بهتون معرفی میکنم که به شما نشون میده کسب و کار شما هنوز آماده رشد بزرگ نیستش. اینها نقاط ضعفایی هستن که اگه نادیده گرفته بشن، تمام تلاش‌های شما برای مقیاس پذیری رو به شکست میکشن. پس تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. اگه هنوز نمیدونید بزرگترین محدودیت یا همون گلوگاه سیستم شما کجاست، من یه ویدیویی داشتم چند روز پیش که راجع به گلوگاه ها باهاتون صحبت کردم. و اگر شما واقعا نمیدونید واقعا الان گلوگاه شما اون محدودیتش توی سیستم شما کجاست، یعنی اصلا آماده رشد نیستید. توی یه فرآیند نامشخص رشد مشکل رو حل نمیکنه، اونو میاد ضرب در میکنه. وقتی رشد میکنید گلوگاه ها یهویی پیداشون میشه. اگر از قبل اونها رو شناسایی و مدیریت نکرده باشید، فرایند شما کاملا وای میسته، متوقف میشه. مقیاس پذیری یعنی رفع گلوگاه قبل از رسیدن به اون. نشونه دوم عدم وجود فرایندهای تغییر سریع برای محصوله. اینو در نظر بگیرید. اصلا آیا تیم شما میتونه توی کمتر از 24 ساعت یه دونه باگ حیاتی محصول یا یه مشکل، مثلا مشکل پشتیبانیتون رو حل بکنه؟ این یه مشکل مثلا بزرگ پشتیبانی رو حل بکنه. اگه هر بار برای یه نقص فنی یا یه شکایت بزرگ سازمان شما دچار هرج و مرج میشه، شما اصلا آماده رشد نیستید. رشد تعداد مشکلات روزانه رو به صورت خیلی وحشتناکی افزایش میده. باید یه فرآیند استاندارد و خودکار برای رسیدگی سریع به بحران‌ها داشته باشید. مورد سوم نوسان غیرقابل پیش بینی تو حاشیه سوده. شما باید به طور خیلی دقیق بدونید که هزینه جذب و نگهداری یه مشتری جدید چقدره و حاشیه سود شما با افزایش حجم ثابت میمونه یا ممکنه تغییر بکنه. اگه مدل قیمت گذاری و هزینه های شما با افزایش حجم حاشیه سود رو کاهش میده، شما در حال چی بهش میگن خدایا، رشد ناسالم و البته فاجعه بارید. اینجاست که شرکت ها تو اوج فروش خودشون دقیقاً ورشکست میشن. نشونه چهارم رهبری من محور به جای سیستم محوره. اگه تمام تصمیمات مهم، مثلا از تایید نهایی یک کمپین کوچیک مارکتینگ یا حتی همون استخدامای سطح پایینتون حتما و الزاما هنوز داره از مثلا توسط مدیر عامل یا بنیانگذار اون رو داره تایید میکنه، شما اصلا آماده رشدش نیستید. من توی مدل دیشیپ صحبت کردم، گفتم رهبری باید سیستم محور باشه. اگه مدیر عامل خودش تبدیل به گلوگاه اصلی تصمیم گیری شده باشه،
رشد منجر به سوختنش و البته فروپاشی تیمش میشه. حتما برید اون پادکست و اون ویدیو ما حتما ببینید. توی قسمت پادکستام تو کانال محمود بیز هست. پنجمین مورد بحث فرسودگی شغلی مزمن تو تیم‌های کلیدیه. ببینید اگه تیم‌های کلیدی شما مثلا بخش پشتیبانیتون یا مثلا بخش فنیتون همین حالا هم فرسودن، باید بدونید که رشد فقط میخ تابوت اونهاست. فرسودگی شغلی مزمن که من توی ویدیو قبلی هم بهش اشاره کردم نشونه یه فرهنگ ناسالم و عدم وجود فرآیندهای شفافه. وقتی که میخواید مقیاس پذیری رو آماده بکنید، کارمندای شما باید آماده پذیرش فشار باشن، نه اینکه از قبل همشون خسته باشن، همشون بی‌انگیزه باشن. این برای شما خطرات خیلی زیادی میتونه داشته باشه. نشونه ششم عدم وجود شفافیت تو اهدافه. اگه تیم‌های شما به طور دقیق ندونن که اهداف 3 ماهه اونا چیه، کدوم پروژه ها باید تو اولویت باشن و موفقیت چطوری قرار اندازه‌گیری بشه، که میشه دقیقا همون فقدان سیستم OKR که من توی ویدیوهای قبلی باز بهش اشاره کردم، با افزایش نیرو و فشار رشد هرج و مرج مطلقی اتفاق میفته. هر تیم ساز خودشو میزنه و انرژی سازمان به طور وحشتناکی میاد پایین، هدر میره. این اتفاق میفته. سیستم های هدف گذاری شفاف لازمه مدیریت پیچیدگی تو زمان رشدن. مقیاس پذیری آزمون نهایی یک کسب و کاره. رشد میتونه بزرگترین فرصت یا سریعترین عامل شکست شما باشه. آمادگی برای رشد یعنی قبل از اینکه تقاضای شما و اون تقاضا اصلا شما رو تحت فشار قرار بده، سیستمتون رو سفت و سختش میکنه. بذارید به هفتمین مورد بپردازیم که میشه وابستگی شدید به یک کانال واحد. اگه تقریباً تمام مشتریای شما از یک کانال خاص دارن میان، مثلا از پیج اینستاگرامت میاد یا فقط از یک قرارداد بزرگ میاد، یا رفتین مثلا با یه سازمان شما صحبت کردی، مشتریای اون سازمان دارن میان سمت شما یک کسب و کار آماده رشد اصلا نیستید، بلکه شما یک نقطه شکننده دارید. رشد پایدار نیازمند تنوع تو کانال‌های جذب مشتریه تا در صورت شکست اون کانال کل سیستم به هیچ عنوان مختل نشه. بذارید انتهای این ویدیو بهتون بگم که رشد یک مقصد نیست، یک سیستمه. تا زمانی که سیستم شما یا اون سیستم های شما این 7 نشانه ضعف رو برطرف نکنه، هرگز نباید شما پای خودتون رو بیاد روی پدال گاز بذارید و گاز بدید، چون یقینا این نتیجه برای شما نخواهد داشت. میخوام طبق ویدیوهای قبلیم ازتون یه خواهشی بکنم. همین امروز این 7 نشونه رو توی کسب و کار خودتون بیاد بررسی بکنید. اگه بیشتر از 3 مورد از این نشونه ها رو تو سازمانتون دیدید، رشد رو متوقف بکنید و بقیه سال رو بیاد صرف تقویت زیرساختتون بکنید تا مسائل و مشکلات رو حل بکنید تا بتونید قبل از اینکه سال تموم بشه و سال جدید شروع بشه به اون حد از رشد رسیده باشید. ممنونم از اینکه این زمان رو صرف آمادگی برای رشد هوشمندانه کردید. از همتون سپاسگزارم و برای همتون آرزوی شب و روزی خیلی خوب و خوش رو دارم. موفق و پیروز باشید تا ویدیوی بعد در کانال محمود بیز. خداوند یار و نگهدارتون.